دامبل رو زمین دراز میکشیم و پا رو صاف میاریم به سمت بالا. کاملا انگشتای پا به سمت خودتون باشه و این حرکت رو هم 10 بار انجام میدیم. حرکت قبل رو 4 ست تکرار میکنیم. این حرکت رو هم 4 ست تکرار میکنیم. اول میریم به سمت بالا، بعد نزدیک سطح زمین میبریم به سمت بغل. این رو هم 4 ست 10 تایی تکرارش میکنیم. خب برای حرکت بعدی ازت میخوام که دو تا پا رو به یک سمت بخوابونی، دوباره بیای وسط و بری به سمت بغل. این حرکت رو هم 10 بار تکرار میکنیم. 10 بار که تموم شد 2 ست 10 تایی 10 بار که تموم شد توی حالت